Mortal Kombat Deception. Earthrealm's last hope for freedom. مورتال کامبت دیسپشن یکی از جسورانه ترین و نوآورانه ترین نسخه های سری بازی های مورتال کامبته. عنوانی که در سال 2004 مرزهای مبارزه و داستان سرایی رو تو سری مورتال کامبت جابجا کرد. این بازی با ترکیب عمیق گیم پلی کلاسیک، حالتهای بهبود یافته‌ای مثل کانکوست مود و داستانی پرپیچ و خم درباره خیانت و بازگشت اوناگا، تجربه‌ای بی‌نظیر به طرفدارا هدیه داد. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با 15 فکت جالب درباره بازی مورتال کامبت دیسپشن. راستی یه سوال مهم، دوست دارین غیر از مورتال کامبت و کلا بازی‌های مبارزه‌ای درباره چه بازی‌هایی ویدیو بذاریم؟ تو قسمت کامنت ها برامون بنویسین. بازی مورتال کامبت دیسپشن تقریبا همه کاراکترهای سری مورتال کامبت تا اون زمان رو تو خودش داشت. اگه کاراکتری هم قابل بازی نبود میتونستین تو حالت کانکوست مود بازی پیداش کنین. داستان بازی مورتال کامبت دیسپشن از لحظه‌ای شروع میشه که اتفاقات بازی مورتال کامبت ددلی الاینس تموم میشه. اتحاد مرگبار یعنی شنگ سونگ و کوانچی توی نقششون موفق شدن و جنگجوهای ریدن که قرار بود از 6 قلم رو محافظت کنن در تورنمنت کشته شدن. تورنمنتی که یه جور حواس پرتی بود تا این دو جادوگر دشمناشون رو نابود کنن و همزمان روح‌های کافی برای تشکیل ارتش شکست ناپذیرشون رو زنده کنن. ریدن که تنها بازمونده است میکنه با هر دو جادوگر بجنگه ولی آخرش شکست میخوره. در ادامه اتحاد مرگبار خیلی زود از هم میپاشه چون این دو جادوگر سر طلسم شیناک که باهاش میتونن ارتش رو کنترل کنن به جون هم میافتن. مورتال کامبت دیسپشن اولین بازی تو سری مورتال کامبته که هاراکیری داره. هاراکیری در واقع یه جور فیتالیتیه که به جای اینکه بذارین حریفتون کارتون رو تموم کنه خودتون این کار رو انجام بدین و خودتون رو بکشین. هاراکیری به سبک سپوکو یه جور خودکشی سنتی ژاپنیه. هر کاراکتر یه مدل خودکشی خاص خودشو داره ولی کنشی به روش سنتی ژاپنی این کار رو انجام میده. نسخه گیم کیوب بازی 2 تا کاراکتر انحصاری داره، گورو و شاوکان، ولی نسخه PSP بازی که اسمش مورتال کامبت آنچینده از نسخه های PS2 و گیم کیوب بهتره چون کاراکترهای انحصاری بیشتری داره: کیتانا، جکس، فراست، بلیز، گورو و شاوکان. اما این کاراکترهای انحصاری از بازی ددلی الاینس فقط یه دونه فیتالیتی دارن و هاراکیری هم ندارن. بلیز هم اصلا فینیشر، سلاح یا لباس اضافه نداره. انگار این کاراکترها بدون هیچ تغییری تقریبا همون جوری که بودن از بازی ددلی الاینس به این بازی اضافه شدن. اولین حضور کاراکتر هوک هم تو این شماره بوده. ظاهرا در ابتدا اصلا قرار نبود هوک یه شخصیت جدا باشه. یه سری طرح‌های اولیه از کاراکترها نشون میدن که مدل هوک قرار بود برای یه لباس جایگزین نوب سایبورگ استفاده بشه. تو این عکس از بازی آرماگدن میبینیم که ظاهری که هوک توی اولین حضورش تو بازی دیسپشن داره در واقع برای نوب سایبورگ در نظر گرفته شده بوده ولی سازنده‌ها خیلی ازش خوششون اومد و تصمیم گرفتن یه شخصیت جدا براش بسازن. پس اگه طرفدار هوک هستین یه جورایی باید از نوب سایبا تشکر کنید. یکی از بزرگترین سوالا درباره کاراکتر ریکو این بود که بعضیا فکر میکردن ریکو همون شاوکان بدون کلاه خوده. تو حالت کانکوست مود کاراکترایی هستن که برعکس حرف میزنن. اگه حرفای یکیشون رو رمزگشایی کنین میگه ریکو شاوکان نیست ولی گاهی یواشکی کلاه خود امپراتور رو سرش میذاره. دثرپ ها یا تله های مرگ یکی از بهترین بخش های استیج های بازی دیسپشنه. یه چیز بامزه اینه که اگه تو استیج سکای تاور هویک رو بندازیم پایین اولش مثل بقیه فریاد میزنه ولی یهو وسطش میگه
اوناگا یا پادشاه اژدها هم یکی از شخصیت‌های مورتال کامبته که اولین بار تو بازی مورتال کامبت دیسپشن ظاهر شده و نقش ویلن اصلی و باس آخر رو داره. اما اوناگا به عنوان کاراکتری که بتونیم باهاش بازی کنیم اولین بار تو بازی مورتال کامبت آرماگدن بین مبارزای بازی قرار گرفت. با کدهای اکشن ریپلی میتونین با اوناگا پادشاه اژدها به عنوان کاراکتر قابل بازی کنین. حتی میتونین با اون دیمن که تو حالت کانکوست مود توسط الدرگاتا انتخاب شده هم بازی کنین، همون که مدلش در واقع همون مدل اسکورپین با همون استایل مبارزه است. کاراکترهای دیگه بازی ددلی الاینس مثل جانی کیج، سونیا بلید و شنگ سونگ هم تو مورتال کامبت دیسپشن قابل بازی هن. کاراکترهای آشرا، دایرو، داریوس، اوتارو، کیرا، کوبرا و شوجینکو اولین بار تو این شماره از مورتال کامبت به مجموعه اضافه شدند. ظاهرا قرار بود تو استیج اوناگا یه موسیقی با گیتار الکتریک به اسم دراگن اسلیر پخش بشه، ولی چون به جو بازی نمیخورد در نهایت حذفش کردن. البته میتونین تو بخش کریپت بازی بعد از آنلاک کردنش به این موسیقی گوش بدین. بخش پازل کامبت بازی یکی از سرگرم کننده ترین بخشاییه که تو سری مورتال کامبت میبینیم. از اون طرف چون مورتال کامبت آنچیند همه فیچرهای بازی دیسپشن رو داره، پازل کامبت هم توش هست. همچنین بعدها که بازی آلتیمیت مورتال کامبت 3 برای نینتندو دی اس عرضه شد، بخش پازل کامبت هم بهش اضافه شد، به خاطر اینکه آلتیمیت مورتال کامبت 3 بازی جدیدی نبود و یه جورایی اگه بخش پازل کامبت نبود انگار یه بازی قدیمی رو گرون خریده بودین. گرافیک بازی هم تو نینتندو دی اس یه مقدار پایینه. بخش کامبت چس بازی مورتال کامبت دیسپشن اول قرار بود یه جور دیگه باشه. توی تیزر که اون اوایل برای بازی منتشر شده بود میتونین طراحی اولیه این بخش رو ببینین. معلوم نیست که گیم پلی قرار بوده واقعا مثل شطرنج باشه یا نه، ولی ظاهرا اگه اونجوری بود خیلی بهتر از چیزی که تو نسخه نهایی دیدیم میشد. بازی مورتال کامبت دیسپشن قرار بود یه حالت تگ تیم داشته باشه، مثل نوب سموک که دوتا کاراکتر همزمان بجنگن. این ایده برای نبردای 2-2 بود، ولی چون بازی پر از حالت‌ها و فیچرهای مختلفه در نهایت این بخش رو حذف کردن. بعضی از فیتالیتی های مورتال کامبت دیسپشن اینا هستن: Jade wins. Fatality. Finish him. Oh, that was a wet one. Raicho wins. Fatality. Tanya wins. Fatality. تریلر دوم بازی GTA 6 که در تاریخ 6 می 2025 یعنی 16 اردیبهشت 1404 به صورت غیر منتظره توسط راکستار منتشر شد، نگاهی عمیق‌تر به دنیای این بازی مورد انتظار ارائه میده. این تریلر که به طور کامل روی کنسول پلی استیشن 5 ضبط شده، از لحاظ گرافیکی واقع گرایانه به نظر میرسه و نکاتی جدید درباره داستان و شخصیت‌های بازی